از ابو هریره روایت است که رسول خدا درود بر او فرمودند: ما مسلمانان از آخرین هستیم، یعنی از همه آخر آمدیم، و در روز قیامت از همه پیشتریم، با وجود این که بر آنها پیش از ما کتاب فرستاده شده بود و تعظیم این روز، یعنی روز جمعه، بر آنها فرض گردیده بود و آنها در تعظیم این روز، یعنی روز جمعه، اختلاف کردند و خداوند ما را در اختیار و تعظیم این روز، یعنی روز جمعه، موفق نمود. مردمان دیگر، یعنی مردمانی که پس از ما می آیند، ما را در تعظیم این روز، یعنی روز جمعه، پیروی خواهند کرد. یهود فردای این روز، یعنی روز شنبه را، و نصارا پس فردای آن، یعنی روز یکشنبه را پیروی خواهند کرد. حدیث بخاری، کتاب نماز جمعه، فرض بودن نماز جمعه، باب 1.